و سخنهای علمای نمیفهمند بیچاره و همه علمای اهل سنت و الجماعت رو خوارج میدانند، سگای جهنمی میدانند. چه خیلی که العذر بالجهل، کسی که جهل عذر نیست بگوید انا همچنین است، این همه تکفیر میکرد، اون متهمی میکرد، دروغ میکرد و بالاخره یک مبتدی است، آذری است و مرجع است. البته مثل مدخلی، مثل محمد شریف و برادرش محمد طاهری مشرک نیست، از ریا این کمی خوبتر است، اما بالاخره با آذری است، بالاخره با آذری است. و شما به ما چی؟ من میخوام که شما به مقصد یک همین جانچو بکنی به خاطر اید یک دیگه. زنده بود، زنده بود، زنده بود، سلامت باش. جزاک الله خیر. همش صدای باور قبول بالای سر. نبینید اذا خود من طیب نفسه فقبلوا، یعنی معنای حدیث متفق علیه که از طیب نفس یک برادر یک چیزی قبول که من این جانچو بگوستم. من میخوام که تهاد و تحابو، یعنی فهمید که مو برادر اهل سنت و جماعت است. والله برادر اهل سنت و جماعت است و میخواهیم که همین سنتی که پیامبر بین ما تطبیق کردن به آن کردن دیگری چیزی نیست. این بین من شما است، در راه حق است، ان شاء الله خیر است. غضب شما برآمد چیرومد، این باید مردم نظر نمیکنند ان شاء الله. اینو چی میگن نمیگن، لیکن من چیز میگم در بین برادران من میگم ابو سلیم است، یکی از برادرای هستی قبض دست شاه اهل سنت و جماعت منهج میداره و همین مسئله رو برده بود. همین شما باید درست فهمید. و چه که شیخ الاسلام تیمیه رحمه الله میگه اهل السنه و الجماعه ارحم الناس بالناس و اعدل الناس بالناس، یعنی رحم هست و انصاف هست، انصف الناس بالناس. همیشه اهل سنت است. ما باید عقلا هم دیگر به ما باید عموما ما مثلا من به شما چه روی من مقصد یا شما بیگون نترسید که با اون خیانت کردید اون کار میکنید. نه اصلا من امین چی دارم، یک کس دارم که قبول نمینم چیزا، یک کس برای دعوت دینم قبول نمینم، هیچ چیز قبول نمینم. برادر این از یگون کس نیست، ما از یگون جماعت هم نیستیم، از یگون کس هم نیستیم. من خودم اهل اوله الحمدلله هم مثلا تجارت که مشغولیم و یگون مشکلش نیست. مقصد من میخوام به همون جانچو و کودکچو مثلا این اگه بسا دید بشه اگه ایدی میکنن یگون مشکلی نیست. مقصد یک سومی پند همه خیلی چی میگن، لیکن یک کم هم نیست که مقصد فقط کودک بازی کنن. 400-500 به خاطر همین کودکچو که یکون همچون برادری و دویم همچون یک همون کودکو خرسان شوند و اهل سنت و جماعت رحمه بین کدوم باید زنده کنیم، دیگری چیزی نیست. انشالله واقعا این ونو پرده چون من روی میکنم بین ما هستین یکم والله به تمام امانت و به تمام مسئولیت و به تمام مقصد صادقی برادری که یکم خیلی اینجا چیزی نیست. هم چیزی که میگه بگفتن گرفت باور کنید، چیزی که میخوایم بگین یکم خیلی پرابلم نداره. من میخوام که طالبین اهل سنت و جماعت چخیل نباشدن، باید طالبین اهل سنت و جماعت باشد. یک طالبین میگه امروز دیدم در مکزیک که اهل سنت و جماعت طالبین موندگی نیست، نیمش خوارج دیسته نیمش مرجعی دیسته، برای که من خوارجاش که تماس میکنم بسیار خوارج من هر روز تکفیر میکنم. من میدونم جهمیه هر روز مو خوارج میگن الحمدلله، لیکن بسیار طالبین اهل سنت که هستن که مکمل بهش اختلاف در بعضی مسائل است، هر بعضی مسائل فروع باشد هر یعنی نزول کردن یا رحم کردن به هم دیگر این بو که نداره. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران و خواهران گرامی و ارجمند و دوستان و شنوندگان گرامی، باز یعنی که چقدر صبر پیشه کردیم که پاسخ نگردانیم به این گمنام که نام خود را اسکندر میگد. گفتیم پاسخ نگردانیم که از روی دین و از روی اسلام و از روش اهل سنت درست نیست، جدال و مناظره و بحث درست نیست. و بعضی برادران هم همین سخنا را زدن که شما طالب علم هستید، این سخنا به شأن شما نمیزیبد. پس ما صبر پیشه کردیم ولی دیدیم که نمی شود. باز چندین پاسخها یا که جوابهای گرداند که اون پاسخها و جوابها غیر از تهمت و بهتان و گپ زیشت و قبیح عبارت هستند. دیدیم که نمی شود که پاسخ نگردانیم برای این بهتانهاش. خیلی بهتانهای زیاد، هم در حق من، هم در حق اهل علم، هم در حق طالب علمان. خلاصه این گمان میکند که یعنی که ما پاسخ گرداندن نمیتوانیم. نه به الله قسم، به هر یک کلمه تو
به هر یک جمله تو ده ها صدها پاسخ میگردانم، ولی شخصا من برای این کار تو را که نمیدونم، شخصا من برای این کار نخیستم، من برای این کار راه پیشه نکردم که همین کار را پیش برم که پاسخ گردانم. و این راه دعوت نیست. راه دعوت انسان به دین الله مردم دعوت میکند، نه از دین خارج میکند. این دعوت رسولان و پیغمبران است که آنها را الله امر کرده است که مردم به دین دعوت کنند، نه از دین خارج کنند. برای همین، برای این تهمت ها و پاسخ ها و برای این سخنهای زشتی که میزند، گمان می‌کند که من سخن زشت زدن نمیتوانم. نه به الله قسم، از مرجئه گفتن و از جهمی گفتن و از مشرک گفتن و از دیوانه گفتن و مریض گفتن و اشعری گفتن و صوفی گفتن و خلاصه به همه شما معلوم است که این کارا را انسانی دعوتگر نمیکند، این کارا را انسانی مسخره باز میکند، این کارا را کارای کلاون است، در تئاتر میکند، مسخره باز، نه اینکه طالب علم میکند این کارا را. برای همین برادرای گرامی، من اصلا پاسخ گرداندنی نیستم و نه وقت خود را صرف کردنی هستم، ولی دیدم که بسیار از حد میگذرد، زیاد بسیار گپای بر دروغ میزند. من نمیدونم چه خود را طالب علم میگوید. برای همین این دفعه هم برای این پاسخ میگردانم. منم گپای قبیح و زشت نامگذاری کردن میتونم، گپای زشت و قبیح زدن میتونم و حق دارم زدن در مقابل گپای زشت تو، نه در جواب پیشینه‌ام و نه در جواب حاضرم گپای قبیح و زشت میزنم و نامگذاری کردنم میتونم بگم که خوارج، میتونم بگم که قعدیه، حدادی و قعدی و نامگذاری بسیار کردن میتونم. من نیک برای من این کارو در کار نیستن. من برای این نخیستم که من برای دعوت خیستم که مردم به دین الله دعوت کنم. برای همین در 3 نقطه من پاسخ میگردانم. یکم نقطه همین است که تهمت ها و بهتان هایی در حق من گفته است. نقطه دوم همین است که تهمت ها و بهتان هایی که در حق اهل علم گفته است، سخناش قیچی کرده است، از امام ابن عبدالبر باشد یا که گپای به کی نسبت داده است، به شیخ عبدالرحمن معلمی که گپای اون نیستن و به اون نسبت داده است. جایهای آمده است که جایهای نخوانده است، جایها را گذر کرده است و جایهای آمده است که تا همونجا خوانده است دوامش نخوانده است. خلاصه تدلیس کرده است. تدلیس همون را برای شما آشکار میکنم، بیان میکنم. بعد دعوایی که اجماع میکند در این مسئله، اجماع میگه در مسئله عذر به جهل در شرک اکبر میگه اجماع هست. در این مسئله هم قول اهل علم میارم برای شما بیان میکنم که در این مسئله اجماع نیست، در این مسئله اختلاف است، اختلاف معتبر هم هست. شاید در یک درس نشود، شاید در یک جواب نشود، شاید یکم جواب شود، برای بسیار نشود، مجبوریم دیم جوابش کنیم. برای همین برادرای گرامی، من اصلا پاسخ گرداندن نیستم. نه که خیلی که امام شافعی میگوید یخاطبنی سفیه بكل قبح فاکره ان اكون له مجیبا. من خاموش کردم، یک جواب گردان، 2 جواب گردان، 3 جواب گردان، خیلی بسنده است. آخی من جواب نگرداندم، معنی دارد که خاموش ایستا، دعوت تا پیش بر. گپای بیهوده چی میزنی؟ گپا برای تو خوب نیست. در روز قیامت برای هر یک سخن میزنی جواب میتی و تو میدانی خودت که این سخنای تو در حق من میزنی دروغ هستند، لیکن از بغض و کینت این سخنا را میزنی. در آینده بیانش میکنیم. برای همین خیلی که امام میگوید، امام شافعی خاطبونی سفیه بكل قبح، مرا میگوید امام کی مرا خطاب میکند، یک انسانی کم عقلی، به همه نمودهای سخنهای زشت، فاکره ان اكون له مجیبا. پس من بد میبینم که و نمیخواهم که برای او من همون گپا را بگردانم بگویم و من در حقیقت گپا را نگفتم برای تو، گپی قبیح زدگی نیستم، همچون باز نصیحتت میکنم. این دفعه نصیحتت میکنم. یزید سفاهه فازید حلما. پس باز یکم بار گفتی، دیم بار باز از اون زیادتر گفتی، 3 بار جوابت با از اون بسیارتر گفتی گپای زشت. برای همین میگم که در صفاحت و کم عقلی و گپ زشت زیادتر میکنی. پس ما چی باز در حلم و در خیرتمندی و در صبر بیشتر میکنیم. کعود زاده الاحراق طیبا. مثل چی؟ صبر میکنیم باز. مثل یک چوبچه عودی که وقتی که چوبچه عوده وقتی که اما خوشبویی میسوزانیش، چه قدری که میسوزد بوش پهن میشود، بوی خوب میدهد برای مردم. ما صبر میکنیم این دفعه. و خیلی که شیخ عبدالعزیز طریفی میگوید الله امر کرد که ما جاهل تعلیم بدهیم و ما را من کرد از جدال و بحث با کی؟ با انسان جاهل. فجداله اقرار بعلمه. با جاهل بحث و مناظره کردن این چی است؟ اقرار کردن به علم او است، اعتراف کردن به علم او. اگر هم خیل ترکش کنی میگه، بعد که به او بحث و مناظره کنی و ترکش کنی میگه، وای گمان میکند که وای پیروز شده است، پس به همون جهلش باز چی متمسک بسیارتر میشود. چون که الله عز و جل میگه و امر بالعرف، امر کن به معروف، به عرف یعنی معروف، و اعرض عن الجاهلین،
از جاهلان روی بگردان. برای همین برادر گرامی، باز برادرت هم میگم، ما صبر میکنیم در مقابل تو، برای که ما با دعوت کنیم، به قرآن و سنت دعوت کنیم مردم، از غلو از تکفیر باید دست کشیم. بعد این یکم نقطه در اون سخن میزنم، اون تهمت هایی در حق من بافتی. بعد من این سخنایی که میزنم والله بالله تالله که دروغ نیستن، خیلی که بود همون خیلی نقل میکنم، حکایت میکنم و لعنت الله و فرشته هاش و مردم باد به کسی که دروغ میگوید و تهمت میکند. قصه را من کوتاه نقل میکنم، اصلا شرط نیست که ما باید نقل کنیم این قصه را. برای چی؟ برای که مردم فهمن که همون گپای باطلی که تو تهمتایی که میکنی، تو اصلا تو به من زنگ زدی، من به تو زنگ نزدم. تو میگویی که ما از دومی توی ما فقط را تهمت می‌کنیم، غیبت می‌کنیم. ما اصلا به تو یگون اهمیتی نمیتیم و در فکری تو هم نیستم و تو به من هم در کار نیستی تماما، نه در دعوت نه در یگون چیز. تو به من زنگ زدی، من به تو زنگ نزدم. شهرت می‌خوای که به همون آدمایی که دعوت میکنن، از جمله برادران افغانی که زنگ میزنی و گفتگو میکنی، در کار نیستین. تو اگر حقیقت غمخوار دین هستی، به دین دعوت کن، فکر و وقت خود را در راه دین صرف کن، نه در راه غیبت و تهمت که همه اینا جوابگری دارن روز قیامت. و کسی ترم گوش میکند کو این گپا و غیبتای تر گوش میکند کو، روز قیامت جواب میتید. برای شریک است در گوش کردن و در نشر کردن همین است. برای همین وقتی که تو به من زنگ زدی، پیش از آن تو به من زنگ زنی، یک برادر ادمین داشتیم در گرمانیا بود. همین سوال داده بود که یک برادر قاری هست، یک نفر تر در نظر داشت که با او سخن میزند و او را زاپیس میکند، با او بحث میکند، مناظره میکند، چیکار میکند، همونا هم تو جستجو میکنی، میابی، پس آنها میرای. خلاصه رفته و زنگ زده یک قاری گفتن، اکمانا میدونم قاری گروه 24 یا 27 یا 30. بعد همین قصه رو برای من نقل کرد، گفت همین قصه درست است که وای ثبت کردی، هم ویدیویی ثبت کردی و من نقل کردم. من گفتم که اون برادر مرا در این مسئله پرسید که گیا که تو همون انسان زاپیس کردی و نشر کردی. مرا پرسید همچون فتوا، مرا ادمین پرسید، نه اون شخصیت خودش پرسید. اون گفت یک قاری است، اون شخصیت مرا نپرسید. ادمین ها زنده است، در گرمانیا است، اگر در کار شد میپرسیم میاریمت. برای همین مرا پرسید، گفتم نه برادر گرامی، این کار درست نیست، این کار خیانت است. اگر پنهانی کرده باشد و نگفته باشد و رخصت نپرسیده باشد، خیانت است. خیلی پیغمبر صلی الله علیه و سلم از جابر رضی الله عنه میفرماید که اذا حدث الرجل بالحديث ثم التفت فهي امانه. پیغمبر صلی الله علیه و سلم چی میگه؟ هنگامی که مرد سخن میزند در پیش یگان مردی یا که یگان کسی نباشد، در پیش یگان کس سخن زد، به یک حدیثی، به یک سخنی زد، در پیش یک نفر سخنی زد، پس رویش رو به دیگه طرف گرداند. پیغمبر چی میگه؟ فهی امانه، این امانت است. یعنی که یک سخن برای تو زد، سخنی که نمیخواد که دیگران فهمنش، این طرف اون طرف نگاه میند که هیچ کس نباشد اون سخن گفته، این امانت است. وقتی که تو اون سخن نشر کردی، تو خیانت کردی. تمام این مقصد همین است. این اوضاع دروازه تو میکنی که من فلانی را و گروه 24 و گروه 25، ما اصلا گروه 24 و 25 نمیشناسم کیان اصلا برادر گرامی. برای همین کاری که روز قیامت نامه اعمال از دروغ و تهمت پر نکن. اینه که من از او دفاع میکنم، من فلان میکنم، من حزبیار از حزبیا و از فلان بسمدان، گپای سفسطه چی در کار؟ گپای دروغ و بهتان چی در کار؟ من اصلا درس دارم. درس من 3 سال 2 سال پیش است که درباره حزب ها درس دارم. من اگر در کار شاد برای گوش کن، حزب یکی است فقط، حزب الله قرآن و سنت است، دیگر حزب نیست. دادر برای همین اینه که من طرفداری کردم، نه اگر کس به جای او کسی نباشد، وای صوفی باشد، وای مرا همه نمود مردم میپرسد سوال، بچه ما با دیگران جواب ندیم سوال، تو از آنها دفاع میکنی، تو از آنها فلان میکنی. من از یگان کس دفاع نکردم، مرا کسی پرسید، سوال پرسید، جوابش میتیم. این فرق نداره که وای صوفی است، اشعری است، فلان است، بسمدان است. من از کجا میدونم که وای کی است؟ اینه که دفاع کردن نی. این امیر المؤمنین علی رضی الله عنه وقتی که با یک یهودی سپرش میگیرد، قاضی چه حکم میکند؟ قاضی به طرف علی رضی الله عنه را چی میگه؟ شاهد داری نداری؟ تو دعواگر هستی، شاهد داری نداری؟ پس حکم به امو یهودی میکند سپره. پس علی چی بگد که بای قاضی را بگد که تو پشتی یهودی را میگیری، تو پنهانی پشتی یهودی را میگیری؟ این از روی عقل نیست. انسان باید عقلش کار فرمد، از کینه و از بغض این گپا را باید نزند. تو خودت دعوتگر میگیری، با اهل سنت میگیری و برای این کار روز قیامت جوابگری دارد. این تهمت است کو تو پشتی وای میگیری، تو پشتی فلانی را میگیری. خلاصه این در جواب اون تو حزبی و سروری گفته میگردی. دوم دوام دادیم سخن درباره طاغوت پاغوت رفتو گپ، بعد اون درباره چی رفت؟ عذر و جهل
سخن زدیم. تو حتی در وقت سخنزنی حتی من به زبان عربی گپ زدم. من نه فقط به تو زبان عربی گپ زدم، با بعضی برادرای دیگر هم به زبان عربی گپ زدم. آنها شاهد حالن، زنده‌اند. در کار شاید نامش میگم برا پرس، چون به زبان عربی سخن زدم من قدشون. تو گفتی که من این گپای تو را نمیفهمم. تو چه طالب علم هستی گپای عربی را نفهمی؟ این یکی. بعد اون اصلا مرا گپ زنی نموندی. باور که من خیلی انسان رنگی تو ندیدم. خیلی طالب علمی که رنگی تو ندیدم. بعد مرا با صوفیا ما بحث کردیم پیش 5-6 سال پیش هم بحث میکردم با صوفیا و ماتریدیا اشعریا. بعدشون بود که سخن میزد، در واتساپ گپ میزد، میگفت امانت از به هیچ کس نشر نکن. من نشر نمیکردم. بعضی گپای میزد که از بعضی عقیدهش میگشت، مثلا نیکی من نشر نکردم. بعضی مردم گفتن که تو بحث کردی خطی او با ما را بیار همون نیکی من نخواستم که هم مردک گفت که امانت است، نشرش نکردم، شرمنده‌ش هم نکردم. بعضی برادرها گفتن که بحث کردم، بحث مولا پرتو، گفتم نه امانت است، مردک امانت دادگی است. امانت است، فرق نداره از کسی هست، کافر است از مسلمان است، فرقیت نداره. تو دعوای دین میکنی، دعوای علم میکنی. بعد اون درباره عذر و جهل رفت سخن، گپا بلند رفتن. خلاصه در وقتی همون چند بار همون تلگرام خاموش کردم، تلگرام دین باره با زنگ زدم که با تو سخن زنم، با مرا گپ زنی نموندی، باز 3 بار و 4 بار به همین دیگر زنگت نزدم. بعد به آواز روی کردیم. بعد یک چند تا ویدیو تو پارتوفتی، یک چند ویدیو من پارتوفتم، از جمله یک چند ویدیو من پارتوفتم. یکی از اونها شیخ حسین بود درباره عذر به جهل، شیخ سلیمان علوان بود، شیخ مصطفی عدوی بود. بعد تو گوش کردم اونها را. بعد درباره بعد چند زب دیگه روی کردم، گفتم گوش کن که شیخ مصطفی عدوی چی میگه. عذر میتید، تو گفتی شیخ مصطفی عدوی عذر نمیتید. من ویدیو شرایط کردم، تو گوش کردی، به شیخ مصطفی عدوی گفتی که این خطا کرده است. گپوش هستن در منازل چه نویسندگی هستی که این خطا کرده است، نویسندگیات هستن در دست منازل، این خطا کرده است. گفتی نیکی تو مشرک هستی. خیر انصاف کردن در کار. مصطفی عدوی که عذر میتید وای خطا کرده باشد، وای عالم است مثلا، پس چرا من مشرک میشدم و شیخ مصطفی عدوی مشرک نمیشده است؟ تو اعراض داری. خیلی اعراض دارم من قول اهل علم گرفتم، از جمله شیخ مصطفی عدوی دلیلش آورد برای تو، بیان کرد وای خطا میکرده است، تو ما مشرک میشدیم وای مشرک نمیشده است. این عجیب حکمی من میکرده ای حکمی شیخ مصطفی عدوی نمیکرده، وای فقط خطا کرده است. چون مرا میگویی که مرا میگویی تو خطا کردی، نه که تو میگویی تو مشرکی. گپات هست نوشته، تو با آواز گپ نمیزنی، وقتی تکفیر می‌کنی با آواز گپ نمیزنی، مینویسی هست نماش. خلاصه به همین جهمی و چند گپ گفتی و تو مرا مشرک گفتی. بعدی آن با در آخر همون گپ با آرام شدی و با دیمباره زنگ زدی، فراموش کردم. بعد صحبت کردی، با در همونجا هم گفتی که ما برادر اهل سنت این فلان بیسمدان گپ زدیم. بعد در همونجا بخشش پرسیدی، با فیلم زکسود تو هستن، در همونجا بخشش پرسیدی که من شتاب شدم فلان بیسمدان و بخشش پرسیدی برای مشرکگویی تو، برای جهمی و فلان بیسمدانت. بعد اون سخن زدیم ما درباره عذر به جهل. منم قولی کی را آوردم، ابن باز آوردم که انسان پیش انسان که رفت دعوت کردن و مشرک نمیگد، خیلی که ابن باز میگد و یا که عبداللهش بگو یا چی بود برای دعوت کردن و بعد مشرک نگویی. همین گپا را زدیم. بعد اون تو گمان کرده که من از عقیده‌ام گشتم. آخه تو کی که من از عقیده من میگردونی؟ این عقیده من 27 سال پیش است، نه از امروزی نه است. من یک عقیده دارم تا آخره. من درباره مسئله عذر به جهل همه اهل علم میدونم که کی عذر میتید کی نمیتید. فهمیدی؟ برای همین تو گپای دروغ نبافد خودت که من از عقیده‌ام گشتم و دیگه عذر نمیدادم. اینا پهن کردی. این 100% دروغ و بهتان است که تو میگویی که من از عقیده‌ام گشتم، برای تو من اهل سنت گفتی. این گپ برای که تو من اهل سنت گفتی، این گپ دروغ 100% است و باطل است و دروغ است. بعد این یک بار در اگر یادت باشد در ابن کلاسنیکی یکی از شاگردانت خواست که من یک طالب علم دیگر را تکفیر کنم. من گفتم که همون طالب علم استادی ترا میانش میشکند. خلاصه بعد همون زپیسای مرا همون سخنچی نمامی شاگردت برای تو روان کرد. اگر تو همون طالب علم باشی، همون انسانایی که برای تو خبر میبیارن سخنچینی میکنن، نمامی میکنن، پیغمبر میگه نمام بیش نمیدراید، همونها را میگفتی که ای برادر برای من روان نکن، منشان میکردی، هیچ کس برای تو روان نمیکرد دیگه. یکی تو همین کارا میخوایی که برای تو روان کنن. بعد اون باز به من زنگ زدی، مثلا رفت من به تو گفتم که تو چوا به زکای خود ترایی میکنی به من و از من گپ میچینی. تو گفتیم با الله قسم من روان نکردم فلان بیسمدان و یا خودشون ایترین اوتری و یا خودشون میکنن فلان بیسمدان میکنن. اگر تو اونها رو تعلیم تی که خیلی نکنید اونها نمیکنن، تو اگر اونها رو تعلیم تی که مردم تکفیر نکنن اونها تکفیر نمیکنن، چه که تو میگویی آنها همون کار انجام میدهند، از تو عبرت میگیرن.
گپای تو را میبرن به مردم. عالما رو تکفیر میکنن. از چی؟ از تو گفته تو تکفیر میکنن. اگر تو نگویشون نمیکنن. برای من مثلا شاگردای من گپ یگان کس نمیارن. برای من نمیخوام بشنوه گپ یگان کس درباره من. زد روز قیامت جواب میتید. لیکن تو همون گپا رو میخوای جستجو میکنی تا من چون کنی برای تو دیگر ثبت یگان کس روان نمیکنن. خلاصه گپ رفت درباره همین. گپ سخت در اول گپ سخت رفت. تو گفتی من نکردم، من گفتم به زکات رای نکن به من. بعد این بارا بعد اونی که زنگ زدی و سخن زدیم، بعد آیسته آیسته رفتی و چی گفتی؟ آیسته آیسته رفتی و گفتی که درباره همون برادر گپ زدیم و گفتم دیگه به زکات رای نکن. خلاصه که مرا بسنجن، ما کسی مرا میسنجد. ما گفتم که گپای سخنای سخت میزنم. این گپا مذهب هست من. بعد اون اول در یعنی گپی ما سخت یعنی که با شدت و سخت رفتی است. بعد حتی گپ درباره چی رفت؟ حتی گپ درباره اون رفت که تو قطعی محمد طاهر به فکرم صحبت کرده، گپ زده. خلاصه بعد گفتی که ما خیلی ثبت کردیم، ضبط کردیم هم دیگه رو. باز بعد چند وقت مهلت گرفتیم که باز صحبت کنیم. باز مرا گفتی که بیا تو قاضی شو، بین ما و قاضی شو، یعنی تا این درجه قاضی شو. مرا قاضی موند، یعنی که قاضیگی کنم. این هم گفتی. اگر بحث بر روزی شد آنلاین به ما شما عزتین دعوت میکنم، سود شما میشه پوهینگا بنده میسید یک طالبی حق قضاوت کنین که اینجا سخن. این برادرای گرامی با همراه او خواست که بحث کند و مرا چی قاضی ماند. یعنی که تو انسانی که حاضر این گپا را میزنی مرا در وقت قاضی ماندنی بدی، قاضی ماندنی بدی. گپات این هست. انا برادرای گرامی آواز شماندیم، خودتون گوش کنید، قضاوت کنید. مرا میگه که تو را سود میمانم، یعنی که قاضی میمانم بین ما، بین خودش و بین اون نفری دیگر. این یک. دوم در یک زاپیس دیگهش با گفت که در یک زاپیس اولش بود بفکرم جواب اولش مرا پرتافته بودن. اکبر زاپیسا را گوش نمیدیم، زاپیسا گیره رو اهمیت نمیتیم، اصلا جواب دادنم نبودم اصلا من. بعد گفت که ابو صهیب در همه جا میگه که وای 6 کودک دارد، فلان بسمدان دارد. خود من برای شما اثبات میکنم که من در یگان جو نگفتم، هیچ کس نمیداند که من چند کودک دارم. دروغگویی و تهمت کنی انسان از من اثبات میکنم به زبان خودش مرا میپرسد که چند کودک داری. بعد در دیگر جا آوازه میکند میگه که تو در همه جا میگویی علم آموزم، یک عبادت میکنم، یک دیگر عمل میکنم، همین بهتره، یا یک کس درس تیم بهتره. ببینم فهمیدید؟ دقیقاً وقتی که من میگذارم بی فایده و بحث بی فایده اکای بسیار شما چند کودک دارید؟ چند فرزند دارید؟ ما 6 فرزند دارم. بارک الله فیک. همراهتون زندگی قطعی میکنن اولوی؟ بله. این برادرای گرامی خودش به زبان خودش پرسید چند کودک داری و همراه زندگی میکنید. انا ببینید که برادرای گرامی چی در کار تو یک طالب علم خطا طالب علم میگویی، در بین مردم میگویی که در همه جا میگه. در اصل تو مرا پرسیدی، اصلا هیچ کس نمیدونه من چند کودک دارم غیر تو به من گفتی و بعد آوازش کردی. با این به شأن طالب علم نمیزیبد اصلا، تهمت و دروغ گفتن. و باز گفتی که من به او پیشنهاد کردم برای چی؟ پول پیشنهاد کردم برای فرزنداش، پول پیشنهاد کردم و $100 یا $300 گفتی در زاپیسات گفتی. نه برادر گرامی، تو برای من $100 نگفتی، $300 نگفتی، تو برای من $400-500 گفتی. با این دیگر دروغی که تو میگویی به مردم که من برای او 1 کیلو پول 1 کیلو قند یا که فلان میسپادم، نه $400-500 گفتی. خودت گوش کن که چی گفتی. چی در کار دروغ گفتن؟ خیر بگو به مردم که من $400-500 گفتم. چی در کار 100 میگوی، 200 میگوی، 300 میگوی، بعضی وقت 200 میگوی. چی در کار دروغ گفتن؟ همین گپای من تهمت تو است. این گپای من آشکار کردن دروغا و تهمتای تو است. نه اینکه من تو را دروغ بگم. نه، تو وقتی که تهمت میکنی مرا، من همونها را اثبات میکنم که تو چی گفتی. اصلا این تهمت من تهمت کردن نیست. شما به ما چی؟ من میخوام که شما به مقصد یک همین جانچو بکنی به خاطر اید یک زنده بود سلامت باش. هم جزاک الله خیر. همش صدای بار قبول بالای سر. هدیه نبینین اذا اعطاك اخوك من طيب نفسه فاقبلوه، يعني معنای حدیث متفق علیه که از طیب نفسش یک برادر یک چیزی قبول که من این جانچو بگوستم. من میخوام که تهاد و تحابو، یعنی فهمید که مو برادر اهل سنت و الجماعت است. والله برادر اهل سنت و الجماعت است و میخوایم که همین سنتی که پیامبر بین ما تطبیق کردن با آن کلا دیگری چیزی نیست. این بین من شما است، در راه حق است. ان شاء الله خیر است. غضب شما برآمد چیرومد این باید مردم نظر نمیکنند ان شاء الله. اینو چی میگن نمیگن، لیکن من چیز میگم در بین برادران من میگم ابو صهیب است، یکی از برادرای هستی قبض دست خودش اهل سنت و الجماعت منهج میداره و همین مطلب که برده بود. همین شما باید درست فهمید. و چخیلی که شیخ الاسلام تیمیه رحمه الله میگن که اهل السنت و الجماعت ارحم الناس بالناس و اعدل الناس بالناس، یعنی رحم هست و انصاف هست، انصف الناس بالناس. همش این اهل سنت است. شما باید اقلا هم دیگر به ما باید عموما
ما مثلا من به شما چه روی من مقصد یا شما بگو نترسید که با اون خیانت کردید اون کار میکنید. نه اصلا من امین چی دارم، یک کس دارم که قبول نمینم، این چیزا یک کس برای دعوت دینم قبول نمینم، هیچ چیز قبول نمینم. برادر این از یگون کس نیست، ما از یگون جماعت هم نیستیم، از یگون کس هم نیستیم. من خودم اهل اوله الحمدلله همون مثلا تجارت که مشغولیم، این مشکلش نیست. مقصد من میخوام به همون جیانچه و کودکچه و مثلا این اگه بسا دید بشه اگه ایدی میکنند یکون مشکلی نیست. مقصد یک سومی پند همه خیلی چی میگیرند، لیکن یک کم هم نیست که مقصد فقط کودک بازی کنند. $400-500 به خاطر همین کودکچه یکون همچون برادری و دویم همچون یک همون کودکو خرسان شوند و اهل سنت و جماعت رحمه بین کدوم و دیگه زنده کنیم. دیگری چیزی نیست. شما واقعا اینو پرتین شما روی میکنید بین ما هستین یکم والله به تمام امانت و به تمام مسئولیت و به تمام مقصد صدیقی برادری یکم خیلی اینجا چیزی نیست. هم چیزی که میگه بگفتن گرفت باور کنید، چیزی که میخوایم بگین یکم خیلی پرابلم نداره. من میفهمم که طالبین اهل سنت و جماعت چیزی نباشدن، باید طالبین اهل سنت و جماعت باشید. یک طالبین میگیم رو دیدم در مکزیکو که اهل سنت و جماعت طالبین موندگی نیست، نیمش خوارج نیست، نیمش مرجئه نیست. برای که من خوارجش که تماس میکنم، چه خوارج من هر روز تکفیر میکنم. من میدونم جهمیه هر روز مو خوارج میگن الحمدلله، لیکن چه طالبین اهل سنت که هستن که مکمل بهش اختلاف در بعضی مسائل است، هر بعضی مسائل فروع باشد هر یعنی تنازل کردن یا رحم کردن به هم دیگر این بوک نداره. انا از این بود دیگر چیزی نیست. اینا برادرای گرامی گفت چند سوم پیشنهاد کرده است، قریب $500. گفت خود به زبان خودش گفت که مبلغی کمی هم نیست که کودکا بازی کنن. خطوبه شفا میدم شکی به چی مقصد دادنی بد پلا با بهانه کودکا گفتونه که دیگه مقصد دیگه داشت. بعد همینجا ببینید که حاضر من مرجی چیدم، حاضر من جهمی شدم، حاضر من مشرک کلام اسمدان شدم. برای این نه که یک چند ماه پیش برادرش بدم، یک چند ماه پیش یک انسانی بدم که بر ضد مدخلیا و بر ضد دیگرا صحبت میکردم. خیلی تو گوش کردی چی گفت برادرای گرامی؟ چند بار اهل سنت گفت، چند بار مجبور کرد که امون چی روان کن، چی روان کنم فلان اسمدان. خودت دیده برادرای گرامی. برای همین برادرای گرامی باز در یک زپیسیکش هم گفت که بعد بسیار مرا چی کرد، بسیار گفت یک چند دقیقه قریب 5 دقیقه بسیار این گفت. همین گفت که ما فلان اسمدانیم، ما برادریم، همین ما اهل سنتیم، ما برادریم، ما اهل سنتیم، ما برادریم. بسیار گفت، بسیار بگم که زاره کرد که هم پول ما بگیره. ما ادکاس کردم گفتم برادر قبول است و تمام. نه که اگر که تو میخواهی در همون وقت رمضان بود، بعد در روسیه چی بود، کرانتین بود. خیلی بعضی برادرها را ما یاردم کرده بودیم، بعد بعضی برادرها مونده بودن. بعد گفتم که برادرای هستن که در روسیه که از من احتیاج بسیارتر دارن به کمک، با همون روان کنیم، از من بسیارتر دارن. این انسان گفت که تو کارت روی کردیم با من که ما به همون کار بهتر روی کنیم برسیه. این گپ با تهمت و بهتان است. من نمیفهمم چه خیلی انسان چه طالب علم میگیرد. من نمیفهمم اینقدر تهمت ها و اینقدر من نمیفهمم برادر شما اینو چه گوش میکنید. انسان کم ترک باید عقل رسا داشته باشد، عقلی که به او اندیشه کند. مثل گوسفند چه گفت هاپ پاپوگای برین تکرار کرده برادر از پس نیست. الله عقل داده است که انسان باید فکر کند، پیروی کند، باید قرآن سنت. انا گفتمش که برادر بیا با همون رای کن، بعد پگاش نوشتگیش هم هست، همون گپاش هم میگم برادر گرامی. گفت باشی اکا ان شاء الله. پگاش گفت که ما در روسیه دروغ بیم، ما در روسیه چی نداریم، آدم نداریم. هم خیلی گفت آدم نداریم یا که چی نداریم. گفت رای کردن نمیشه. تو در روسیه تو در کارت رای میکنی، چیز بانک رای میکنی، ای لبای جای جهان در روسیه رای کردن میشوه. چون اگه تو برای الله میکردی او من حساب کردم که تو برای من کردگی امونه، نه که برای هم برادرها رای کن که امونا از من در حالتی سخت‌ترن در روسیه، در خانه‌اش یک دفتری خود نیست. با همنا روی میکردی میشی. من قبولش میکردم که به مرا دادیش، نه که تو به هم برادرها راضی نشدی روی کردن ده. مقصد خودت فهمی برادرای گرامی که چی مقصد داشت. برای الله نبوده است، برای دلگرم کردن بود. ما از اهل سنتیم. بعد یک برادر دیگه هم گفت، برادری که از اینها جدا شدگی هست، این هیچ کس ندارد که از این دفاع کند. یگان طالب علم نیست، یگان طالب علم نه از برادرای افغان. برادر افغانم ابو حمادم، ابو عبیدالله، برادر ابو عبیدالله الله آزادش کند، رهاش کند از زندان. همه خیلی دیگر مبشر الله رحمتش کند. همه خیلی دیگر برادری که به فاتحه نامش هم خیلی به فکرم خاصه بیشتری برادرایی که به اهل سنت هستن و دعوت به دین و به اسلام میکنن به قرآن سنت، همونها
گفتن که این انسان رو گوش نکنید. همونا گفتن میگه غیر طالب علمایی که ولی چی هستن؟ تاجیک هستن. همه خیلی دیگر یک طرفدار میکنن کیرا عبدالظاهر دایره برادرم وای هم گفت آخران گپ برآورد که من نمیدونم کدام جهل عذر تیم برای چی اگر که میگفت که جهل عذر است او را هم تکفیر میکردن نگفت گفت که نکی انسانایی هستن که از دین بوی نبردن و مردم تکفیر میکنن. یک اشاره کردم اینم برای همین برادرای گرامی خودتون ببینید میگه من با من کارت روی کرد که من چی کنم بگی دروغ چی در کار دروغ گفتن چی در کار روز شب بگو این همش روز قیامت چخلی که الله میگه یوم تبل السرائر همه چیزی که در درون آشکار و پنهان در نزد الله همش آشکار میشود. در دنیا ظاهری باشه روز قیامت باطنی است. از الله بترس دروغ نگو تهمت نکن در حقی این خودش میداند 100%. بین گفت که تو چند طالب علم دیگر مونده است که دعوت بکند و مدخلیان مبارزه این برد این اعتراف به زبانی خود شای که چی میگه برادرای گرامی چی میگه برادرای گرامی به زبانی خودش اعتراف کرده گوش کن گپاشه این یکی و میداند که من نه مرجیتم نه جهمیم نه مشرکم همه اینا میداند ولی این گپا را از بغض و کینهش میگه از بغض و کینه. چرا؟ برای من پول پیشنهاد کرد من نگرفتم. بعدی پول پیشنهاد کردنش بعد مرا حتی تا همون وقتی چی را تعریف میکرد ستایش میکرد پیش مردم میگفت گوش که درسای مرا پهن میکرد. نیکی من در هم موقفم بودم در تکفیر غلو دارد. برادران مرا میپرسیدن میگفتم نصیحت میکردم که گوش نکنید که به ضرر خودتان برای توحید شما را آموزاند پیش از توحید شما را تکفیر میآموزاند که تکفیر اجل است برای شما توحید نمیدونید پیش از آن توحید آموزید. همه اهل علم میگه تکفیر کردن این کار عوام نیست. حتی شیخ سلیمان علوان، شیخ فوزان، شیخ ابن باز، طریفی، همه شیخا میگن این کار عالما هست، اهل علم است که متمکن هستند در این کار تکفیر کردن. برای همین برادر من دلم برای شما میسوزد. اگر نه تکفیر کرده رفتن گیرید روز قیامت گوری من جدا گوری شما جدا. سوالش شما در پیش پروردگار شما تنها می استجاب میتید. منم تنها میستم. هیچ کس کمکن یاری که ندارد دوجه. به همون توشه‌ای که در دنیا کرده است به همون جوابگری روز قیامت میگیرد جواب میتید. برای همین فایدتون از ضررتون جدا کنید. دغلی و گپی زشت و قبیح زدن شاگرداش همین چی میگن در کامنتاریا؟ یک گپایی میزنن که اون گپا رو به کافر و به مرتد نمیزنن. با مشرکای عصیر نمیگویند که به ما را میگویند این به شأن مسلمان میزیبد. این کی همین گپا؟ آیا صحابگان هم خیلی دعوت پیغمبر هم خیلی دعوت میکرد، صحابگان هم خیلی دعوت میکردن، تابعین دعوت هم خیلی میکردن. نکی از بغض و از کینه و از هوا و هوس درست نیست این گپا رو زدن. انسان باید همون ضوابط و قاعده های شریعت باید رعایت کند. این از جرح و تعدیل این جرح و تجریح می شود. در این مسئله جرح و تعدیل بخوان. انسان در یک مسئله خطا کرد تو از دین خارج میکنی. اینقدر اهل علم همدیگر عذر میدادند، مثل که امام احمد یحیی ابن معین و دیگر را عذر میداد که گفتن قرآن مخلوق است. یک عذر شد تکفیرشو نکرد. هزارا مثال است. دعوای اهل سنت میکنن، دعوای طالب علمی میکنن. این شرمندگی است. باز میگوید که حیا از ایمان است، تهمت باید نکنی. من تو را در جو تهمت کردم. این گپای تو من شنو خود گوش کن. تو گوش کردگی همه اینا میدونی، یک مردم اینا نمیدوند. حیا از ایمان است. آخی شرم بدار برادر، شرم بدار این گپا را نزن. برای طالب علم شایسته و لایق نیست این سخنا. مردم ما را میخندد. در کامنتاریا می نویسند که صوفیا اینا سری همدیگه را میخرن. یک برادر به من رای کرد میگه اینا خودشون سری همدیگه را میخرن. من هم میگم که حسبی الله و نعم الوکیل. الله برای من بسنده است. روز قیامت برای هر یک سخنی که در حق من میبافی جواب میتی. این سخنها اگر دولت اسلامی باشد برای هر یک این سخن جواب میتی. خیلی که صبیغ وقتی که آمد و فتنه انداخت بین صحابگان، عمر وقتی که این خبر به عمر رسید، عمر چیکار کرد؟ فریادش کرد، گفت فتنه بین صحابگان نانداز، بین عوام نانداز. گفت برد درج زد. بعد اونی که درج زد دیگه گوش کشید که در فتنه ها اشتراک کند. مردم تکفیر یاد نتی، مردم اخلاق یاد بتی، مردم توحید یاد بده که مردم دیگر جاهلا و عوامی مردم دعوت کنن، نه اینکه تکفیر کنن. مردم دعوت کنن به دین. که انسان میبینی که کلمه شهادت نمیداند، تکفیر میبینی، تکفیر کردنش هم میبینی، در حیرت میمونی. میگه ما زامبی میگیم و یارا در گروه ما میدراین سلام نمیتین، یا که سلام میتین السلام علی من اتبع الهدى، سلامی که به کافرها رو میتی. همه گروه تکفیر میکنن. من چی وای بگم که شما کاری خوب میکنی؟ من در حیرت میمونم. باز همین جوابی سهیم گوش کردم یک روز شب از
بهتان و گپ و سفسطه باور کن عجایب. خیلی خندیدم نیکی کدام صوفیه بدست نموش عبدالقادر بفیرم همون زپی سیمره با همشنی یک مقدار معینش کی به فایده خودش است. برای همه زاپیس بر ضد صوفیا ما گفتگیم. برای همین همون چقدری که به فایده خودشون است همون را گرفتن در جای کدام سایت خودشون موندگیان. تصور کنید که مرا چی گفت؟ میگه برای چی زاپیس مرا صوفیا نشر میکنن؟ برای چی؟ من نور نشناسم کی همایو عبدالقادرش کی نمیدونمش. میگه وای دوست ابو صهیب است. برادر اخی این تو خیلی تهمتو من نفهمم. تو خیلی چی جواب میدی برای تهمتو؟ من وای نشناسم وای کی است؟ وای در گجا موندگی است. زاپیس من نمونده است. من خیلی آدما رو نشناسم. زاپیس مرا کی نشر میکنه من ندونم. در حال مرا برد چی رفیق دوستی وای کرد. من دوستی وای بدم. اگه تو همون زاپیس مرا گوشم کردگی هستی و همونجا ما گفتگیم که صوفیایی که عقیده جهمی و مرجیتی دارن بیاره مرجیتی و جهمی نمیگه و ما را اهل سنت میگه. از بغض و کینه اخی بغض و کینه رو ترک کن اخی. وقتی که تو به دین دعوت میدی بغض و کینه رو ترک کن. حقیقت حال بگو به مردم. دروغ نباف در حق مردم در حق طالب علم و اهل علم. اگر تو نصرت دین میخواهی و غمخوار دین هستی چخلی که خودت میگویی پس دعوت کن مردم به توحید دعوت کن. نه اینکه سیاه کن هون طالب علمایی که به قرآن سنت دعوت میکنن به ترک کفر و شرک دعوت میکنن. تهمت نکن آنها را. تهمت نکن طالب علما را. تهمت نکن علما را. در حق علما سخن نزن. در حقیقت مرا در حقیقت تعریف میکرد. درسای مرا پهن میکرد. وقتی که من گفتم که گوش نکنید بعد سر کرد. تو حاضی که مرا تعریف میکردی کو درسای مرا پهن میکردی کو در یک دقیقه گشتی. در یک دقیقه از طالب اهل علم که از همون چند نفری که گفتی که ماندن کمی ماندن از همون طالب علما در یک دقیقه من مرجی شدم من مشرک شدم. در یک دقیقه گپ 180 درجه استوب میتی. خیلی مزور انصاف نیست اخی. تو خودت میدونی که ما کیم اخی. نه که بغض و کینه را یک طرف کن. جواب دیم شای و کیسیم شای در رمضان دادگی است. به زبانی روزه غیبت و تهمت میکند. من در روزه جواب ندادم. حتی گپ حقم برای که در رمضان این گپایی که ما میزنیم بی فایده است. این دعوت نیستن اینا. برای همین بعد رمضانش کردم. نه که تو حتی در وقت روزه داری در روزه رمضان همین گپا را زدی. همین تهمت‌ها و بهتان‌ها را کردی. با در حق منم در حق اهل علمم در حق امام ابن العربی در حق جمال الدین قاسمی از من همین رو بیان میکنم. تهمت و غیبت باور کن. این الله موسی را چی گفت؟ موسی و هارون را گفت که پیش فرعون بری چیش بگی؟ حقارتش کنی؟ تو مشرک کافری؟ فقولا له قولا لینا لعله یتذکر او یخشى. چی گفت برای آنها؟ گفت که بری پیش فرعون حقارت چپش کنی؟ الله میدانست که فرعون کافر میمرد ولی موسی را امر کرد که با او با سخن نرم و ملایم سخن زند و او را دعوت کند. فرعونی که خودش اله میگفت خودش رب میگفت بیروید پیش او و بگویید برای او سخن نرمی شاید که اندیشه کند یا که بترسد. بعد اینها بیچاره اند. اینشان از گوگل است از فلان است عالما را ندیدند فلان گپای سفسطه بیهوده چی در کار؟ آیا تو همراهی همین افغانا و همراهی ما بدی؟ نبدی. در پیش علم و در پیش اهل علم شیستیم نشستیم. تو دیدی ما را. تو غیبه میدونی چی در کار می سخنای بیهوده زدن از گوگل است از فلان. تو خودت چند بار خطایت از گوگل گرفتن از گوگل آورده بدی همه خطایت از گوگل گرفتن. همین گپای بیهوده گپایی که اساس ندارن چی در کار گفتن همون. با میگوی ابو صهیب خود را برای $100 پس داده است. نه برعکس من چی پس میشم؟ تو پس میشوی که تو به مرا پیشنهاد کردی من نگرفتم. تو برای عقیدت پول میگیری من نه. تو عقیدت میمونی و برای عقیدت دلیل میکوی. دلیل من از دلیل عقیدت را گیر. نه اینکه برای عقیدت تو دلیل کوی و دلیلی که به همون عقیده تو راست نآید تو قولای اهل علم تابتی قیچی کنی ببری نخونی. جای هست که نخونده جای هست که ترجمه دروغ کرده جای هست که قولای اون نیست به اما عالم نسبت داده. اینا رو در پیش آینده ازی اثبات میکنیم. با میگد که شما بای ما در حق علما گو که سخن میزنیم. چه خیلی علما سخن میزنیم. تو اصلا ترا همون کی است برادر همون فاتح است فیرم نامش فاتحی همه آورد. این دیگر اینایی که در طالبان در مصر هستن چقدر قایچی میکرد چقدر گپ میبافته در حق اهل علم. اینا ما نکردیم کو اینا تو کردی.
ولی الله میداند که با چه قدریگه در این گپای تو زدگی هستی، قایچی کرده هستی یا که بردگی هستی یا ترجمه دروغ کرده هستی. با همین چند بار میگه که در کدام نزد عالمان نشسته یا گفتیم کو ازهر برد که ازهر چی است، مجبور میاد عقیده اشعری آموزی. همین گپا چی در کار است؟ همین دروغ و تهمت ها چی در کار است؟ از هر هیچ کس من شریعه و قانون خوندم. شریعه و قانونی که من خوندم در او درس فن عقیده نیست، ماده عقیده نیست اصلا. ما اصول خوندیم، ما اصول فقه خوندیم، حدیث خوندیم و دیگر خوندیم. یک که بگیم که یک پردمت یا که ماده ای که عقیده هست، دیگه صدها پردمت های هست که حدیث است، حدیث های پیغمبر میآموزی. فقه است، اصول فقه است، 4 مذهب است، چی است؟ فقه مقارن است، 4 مذهب است، صدها فن است در اونجا. هیچ کس مجبور نمینه که تو عقیده اشعری بگیری. در ازهر صدها هزارها برادر هستن که از اهل سنتن، هزارها. تو تهمت نکنی قمردمه، تو از الله بترس. چیزی را که نمیدانی چی در کار گفتنی او، نمیدانی چی در کار گفتنی او. در ازهر خوندیم، بله، فاکولته شریعه و قانون از تاجیکا همگی دک 3 کس تمام کردگی است. قیمترین فاکولته است در ازهر. یکی دویم صدها بار مترا گفتیم که در کجا خوندگی است، در کجا خوندگی است. تو باید خوندن من چیکار داری؟ تو میگویی که این همه این طالب علما گوگلی هستند، همه همین طالب علما قرآن را درست میخونند، همه همین طالب علما عربی را درست میخونند. خطایای چرا میآورند در عربی خوانید؟ عربی را درست خوندن نمیتونی، قرآن را درست خوندن نمیتونی. یک برادر طالب علم دیگه مرا پرسید که برای نصیحتش کن که در پیش صوفیا و در پیش دیگران ما رو شرمنده کرد، از قرآن خوانی نمیتوند. گفتیم صدا بود، گفتیم من مجبور نیست بهتره بگم اصلا کی. گفتیم 15 سال در پیش شیخ فوزی خوندیم، شاگردای شیخ فوزی ما رو درس دادن. شیخ فوزی در گوگل بزن میاویش کی است؟ شیخ عبدالمقصود، شیخ محمد یسری، مدیری جامعه اسلامی، شیخ مصطفی عدوی. من 1 سال اونجا بودم، تو را ندیدم. حتمی است که بعد مرا بینی. وقتی که من در پیش او میخوندم 10-15 سال تولی در تاجیکستان بودی، 8 ساله 9 ساله بودی. اخی خیلی نیست که تو باید مرا ببینی در اونجا. وقتی که ما میخوندیم در پیش در مصر، قاهره میومد درس میداد، صحیح بخاری، تفسیر. او وقت مدرسه نداشت، مسجد داشت تمام. تو شاید 1 سال در پیش شیخ خوندگی نباشی، تو 1 سال در پیش برادر شیخ خوندگی باشی. برادر شیخ عذر نمیتید، شیخ خودش عذر میتید. تو اگر که در پیش شیخ میخوندی میفهمیدی که وای عذر میتید، بعد اقامه حجت تکفیر میکند و همه شیخای مصر. با گفتی تو اگر با تهمت بین چی میگد؟ میگد این غیر از اشعری و ماتوریدی پس از کی تعلیم گرفته باشد؟ برده ما از اشعری و ماتوریدی تعلیم گرفتگیم. الله هدایتت کنه. من نفهمم دروغ تو قیامت چی خیلی جواب میدی. با دروغی از همه کلان شوین. میگد که با کارد کن کلت میبرن. میگه این مریض است. مریض یعنی دیوانه. باور که من نفهم. خیلی بوکی ندارد. مریض گفته باشی روز قیامت جواب میدی. روزی است که روبرو میزنیم. همه این گپا زپیسای، هر یک تاین جواب میتی، هر یک تاین جواب میتی. گفتی اما عربا میگن الدنیا دواره، دنیا دور میزند با میاد روزی که وا میخریم. برای اینها همه گپا جواب میتی. من مریض هستم یا کی نه؟ با میگه با کلای کارد کن. میگه الله هدایتت کند. در کدام حال اگه من این گپ نفهم از کجا آورده است این گپ من نمیدونم. در سر قرم خی گفته باشم که کلت همه برم یا که میگیرم، شاید نه که کلت با کارد کن میگیرم میشه نشنویدم. او گپایت زدی در تلفن و باور کن یک کس گاهی به دیوانه میشه گپایت. تو معلمی، تو در پیش مردم خط نشون نمیتی. یک در پس وقتی که تنها با تو گپ میزنن گپای میزنی که باور کن آدم کوچگی گپ نمیزنن. دو خیلی را با میگه درم زبشوش که اینها بیشتر خالی دیدن. بیشتر خالی دیدن دیگه. خود را شعر میگن. بعد میگه که این شعر منم. میگه شما بیشتر خالی دیدید، شعر منم. باور که شعر تویی، نه که شعری که تو هستی بفهمون شعرهای در جنگل هستن و خیلی نیست. برای شعر در همه جا سینه هم در همه جا میگردد، نه که رنگ تو در غار پنهان نمیشود. هیچ کس نمیدونه جوشه. رنگ تو دیگر چیا هستن؟ شعر نه و دیگراش هستن که پنهان میشوند. شعر پنهان نمیشود. شعر همه وقت در همه جا روبرو